بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، همچنان در خدمت دوستان و سروران گرامی هستیم با سلسله درس‌هایی درباره عقیده اسلامی. در جلسات گذشته درباره بعضی از ارکان ایمان صحبت کردیم و گفتیم که ایمان طبق آیات قرآن کریم و احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، به ویژه حدیث معروف به حدیث جبریل علیه السلام، گفتیم ایمان 6 تا رکن دارد و توضیح دادیم که هنگامی که جبریل امین به صورت شخصی ناشناس نزد رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اومد و از ایشان سوالاتی پرسید، یکی از اون سوالهایی که ارائه کرد فرمود که مل ایمان، ایمان چیست؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جوابش فرمودند الایمان ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر و القدر خیره و شره. ایمان عبارت است از این که شما به 6 چیز ایمان داشته باشید. 1 ایمان به خدا که ما در این زمینه به تفصیل سخن گفتیم. 2 ایمان به فرشتگان که در این زمینه هم صحبت کردیم. 3 ایمان به پیامبران خدا که در این زمینه هم سخن گفتیم. 4 ایمان به کتاب‌های آسمانی. 5 ایمان به روز آخرت و 6 ایمان به قضا و قدر الهی و به تقدیر الهی. پس ارکان ایمان طبق این حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 6 تا هستند که اگر کسی در ایمانش خللی وجود داشته باشد، یعنی در ایمان آوردن بین ارکان خللی وجود داشته باشد، شخص مؤمن محسوب نمی شود. در جلسه امروز درباره ایمان به کتاب‌های آسمانی و همچنین بخشی از ایمان به روز آخرت یا ایمان به روز قیامت سخن خواهیم گفت. در جلسه گذشته ما صحبت کردیم که چرا اساساً بشر و انسان نیاز به پیامبر دارد. گفتیم از اونجایی که درسته که عقل انسان و فکر انسان میتواند کلیات رو تشخیص بده و مسائل کلی رو تشخیص بده، خیر و شر رو به طور کلی میتواند تشخیص بدهد، اما چون در تشخیص جزئیات مشکل دارد و نمیتواند جزئیات رو تشخیص بدهد، خداوند عزوجل پیامبران رو فرستاد و همراه پیامبران کتاب‌های آسمانی رو برای راهنمایی بشر و برای راهنمایی انسان فرستاد. پس عقل انسان به تنهایی برای تشخیص جزئیات خیر و شر و مسائل ریز و احکام شرعی کفایت نمی کند، بلکه عقل در تشخیص کلیات میتونه کلیات رو تشخیص بده، ولی جزئیات نیاز به وحی داره، نیاز به رسالت دارد و نیاز به کتاب آسمانی دارد. به این خاطر خداوند عزوجل بر ما منت نهاد، بر ما احسان نمود و بعد از این که نعمت عقل و خرد و اندیشه رو به ما عنایت کرده بود، نعمت انبیاء علیهم السلام رو و در کنار اون کتاب‌های آسمانی رو به ما عنایت فرمود تا عقلمون رو در جریان زندگی و به سعادت رسیدن کمک بکنن. این هست که خداوند عزوجل در کنار پیامبران کتاب‌های آسمانی رو نازل فرمود. بعد از اینکه خداوند آدم علیه السلام رو خلق کرد و آدم بر اثر نافرمانی و عصیانی که نمود و از بهشت رانده شد، خداوند انسان رو به زمین فرستاد و بعد از اینکه به زمین فرستاد، خداوند عزوجل بهش گفت که شما روی زمین برید زندگی کنید و از هدایت من و راهنمایی من خدا استفاده بکنید و پیروی بکنید که اگر این راه رو انتخاب کردید به سعادت میرسید. این است که قرآن کریم میفرماید قل اهبطوا منها جمیعا. بعد از اینکه آدم از درخت خورد، از درخت ممنوعه خورد، ما بهش گفتیم همه تون از بهشت پایین برید. فاما یأتینکم منی هدی، اگر هدایت و راهنمایی از جانب من خدا به سوی شما اومد،
فمن تبع هدای فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. کسانی که از هدایت و راهنمایی من پیروی بکنن هیچ گونه ترسی بر اونها نیست و اونها غمگین هم نباشند. این است که اون هدایتی که در اینجا قرآن کریم ازش یاد کرده همین هدایت پیامبران و همین راهنمایی پیامبران و کتاب‌های آسمانی است. ما به عنوان مسلمان ایمان داریم که خداوند عزوجل پیامبران رو فرستاده و در کنار پیامبران کتاب‌های آسمانی رو برای راهنمایی ما فرستاده. اما اساساً کتاب‌هایی که در قرآن ذکر شدن فقط 5 تا کتاب هستند که در قرآن ذکر شدن و بقیه کتاب‌ها در قرآن ذکر نشدند. کتاب‌هایی که در قرآن ذکر شدن یکی تورات هست که در قرآن کریم اومده انا انزلنا التورات فیها هدی و نور. ما تورات رو نازل کردیم که درش هدایت و نور وجود دارد. میدونیم که تورات بر پیامبر خدا موسی علیه السلام نازل گردید و کتاب دیگر که نازل گردید و اسمش در قرآن اومده انجیل هست که بر عیسی علیه السلام نازل گردید و قرآن کریم در این باره میفرماید و قفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم مصدقا لما بین یدیه من التوراة و آتیناه الانجیل فیه هدی و نور. ما به دنبال سایر پیامبران عیسی ابن مریم رو فرستادیم که عیسی ابن مریم تصدیق کننده کتاب قبلی یعنی تورات هست و آتیناه الانجیل و ما به عیسی علیه السلام انجیل را عنایت کردیم یعنی کتاب انجیل را بر ایشون نازل کردیم. کتاب دیگر که نازل شده و اسم در قرآن کریم اومده زبور داوود علیه السلام هست، چنانچه قرآن کریم میفرماید و آتینا داوود زبورا. ما به داوود علیه السلام زبور عنایت کردیم. و کتاب دیگر صحف هست، صحف ابراهیم و صحف موسی که 2 جا 3 جا در قرآن کریم صحبت از این صحف شده. صحف جمع صحیفه است یعنی صحیفه هایی که خداوند به ابراهیم و موسی علیه السلام عنایت کرد. اونجایی که میفرماید ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراهیم و موسی. این مطالب رو ما در صحف اولیه یعنی صحیفه های ابراهیم و موسی علیه السلام ذکر کردیم و متذکر شدیم. این کتاب ها به تفصیل در قرآن کریم در موردشون صحبت شده و ایمان آوردن به این کتاب ها یعنی تورات، انجیل، زبور، صحف واجب هست. همچنین قرآن کریم که خب کتاب پنجم که مشخص و معین هست که خداوند عزوجل هم قرآن کریم رو بر محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نازل فرمودند. کتاب‌های دیگری هم نازل شدند که قرآن فقط بهشون اشاره کرده اما سخنی از اونها به میان نیاورده است که ما باید این ایمان رو داشته باشیم که علاوه بر این 5 کتابی که اسمشون در قرآن کریم و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اومده کتاب‌های دیگری بر پیامبرانی دیگر نازل شدن اما قرآن ذکرشون نکرده و ما باید ایمان اجمالی به اونها داشته باشیم. این است که قرآن کریم میفرماید کان الناس امة واحده فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین. مردم یک امت بودند، مردم یک گروه بودند. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما در تفسیر این آیه میفرماید مردم یک امت بودند یعنی بر توحید بودند یعنی بر یگانه پرستی بودند. بعد از نوح علیه السلام ابن عباس میگوید مردم 10 قرن بر توحید و یگانه پرستی زندگی میکردند تا اینکه شرک در میان اونها رواج پیدا کرد. بعد از اینکه شرک در میان اونها رواج پیدا کرد سنت الهی این بود که فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین. خداوند پیامبران را فرستاد که اونها بشارت میدهند و میترسانند و انزل معهم الکتاب بالحق و با اونها کتاب رو به حق فرو فرستاد لیحکم بین الناس فی ما اختلفوا فیه تا این کتاب در اون سری مسائلی که مردم اختلاف کردند فیصله کند. محل استشهاد این هست که خداوند پیامبران دیگری هم به جز پیامبرانی که ما ذکر کردیم فرستاده که با اونها کتاب نازل کرده ولی اسم اون کتابها رو ما نمیدونیم ولی این ایمان اجمالی رو داریم که خداوند به جز کتابهای ذکر شده در قرآن کتابهای دیگری رو بر پیامبران دیگر علیهم السلام نازل فرموده برای راهنمایی و هدایت بشریت. و سرانجام به هر حال آخرین کتاب همونطوری که مشخص هست
قرآن کریم هست که اومده و بعد از این کتاب، همونطوری که بعد از پیامبر ما پیامبری دیگر نخواهد اومد، بعد از قرآن کریم کتابی دیگر هم نخواهد اومد. قرآن کریم ویژگی هایی دارد که سایر کتاب های آسمانی نداشتند و ندارند. یکی این که قرآن کریم خلاصه تعلیمات الهی در میان امت های گذشته و ملت های گذشته است و حفاظت کننده و حافظ آموزش های کتاب های گذشته است. قرآن کریم، ما در جلسه گذشته هم گفتیم که دین همه انبیا در اصول یک چیز بوده، به این معنی که همه انبیا خواهان این بودند و همه کتاب های آسمانی خواهان این بودند که یکتا پرستی، توحید، یگانه پرستی در دنیا پخش و نشر بشه و عبودیت الله و بندگی الله در روی زمین حاکم بشه. به طبع کتاب های آسمانی هم هدفشون همین بوده، همهشون یک دین و یک اصول رو تبلیغ میکردن، فقط اون چیزی که وجود داشته در فروع با یکدیگر و در احکام فقهی با یکدیگر تفاوت داشتن. اما در ایمان به الله، توحید و یگانگی الله، درباره عبادت الله، درباره ایمان به روز قیامت و ایمان به رسالت و پیامبران با همدیگر هیچ گونه اختلافی نداشتند. این هست که قرآن کریم وقتی که اومد اون اصول رو تثبیت کرد، یعنی اون اصولی را که کتاب‌های گذشته و انبیای گذشته تبلیغش می‌کردن